سلام، با یک ویدیوی آموزشی دیگه از کانال ECG کلینیک در خدمت شما هستم. در این ویدیو قصد داریم درباره تغییرات موج تی در نوار قلب صحبت کنیم. تغییری که میتواند سرنخهای بالینی بسیار مهمی در اختیار پزشک قرار بده. بیمار ما خانم 78 ساله‌ای که به دلیل عوارض مکانیکی پس از یک آنفارکتوس وسیع قدامی به بیمارستان ارجاع شده. ایشان 5 روز بعد از یک اکستنسیو آنتریور MI درمان نشده با ادم ریه غیر قابل کنترل و بروز VSD یا همان پارگی سپتوم بین بطنی به مرکز ما اعزام گردید. در ابتدا نوار قلب بیمار در بیمارستان مبدأ را مشاهده می کنید. ریتم بیمار سینوسی با ریت حدود 75 بیت پر مینت هست. فاصله PR تا حدودی طولانی شده و به میزان 220 میلی ثانیه می باشد و QRS دیوریشن هم چیزی حدود 110 میلی ثانیه است. محور قلب به سمت چپ منحرف شده. در لیدهای V2 تا V4 حدود یک باکس استیلیویشن وجود داره، اما برخلاف انتظار موج تی منفی یا بایفازیک مشاهده نمیشه. این موضوع میتواند نشانی از عدم ریواسکولاریزاسیون کامل باشه. عکس قفسه سینه در نمای AP رو ملاحظه می‌فرمایید. در این عکس کاردیومگالی و ادم ریه تایید میشه. با بدتر شدن تنگی نفس بیمار، اکوی اورژانسی انجام شد که وجود VSD در ناحیه ایپکس رو نشون میداد و شما در تصاویر اکوکاردیوگرافی آن را ملاحظه می‌فرمایید. درمان اولیه این بیماران بر پایه تثبیت وضعیت تا جراحی قطعیه. اکسیژن و دیورتیک ها برای کنترل ادم ریه، وازوپرسورها و اینوتروپ ها برای حفظ پرفیوژن، استفاده از اینترا ایورتیک بالون پمپ برای کاهش افترلود بطن چپ، کاهش شانت و بهبود پرفیوژن کرونری. درمان نهایی ترمیم جراحی VSD به صورت اورژانسی یا با تأخیر چند روزه جهت کاهش نکروز بافتی هست. در بیماران پرخطر بستن پرکوتینیوس VSD ممکنه مطرح بشه، اما معمولاً درمان اصلی نیست. بدون مداخله میزان مرگ و میر در هفته اول تا 90% گزارش شده. آنژیوگرافی کرونر نشون داد که LAD پس از شاخه سپتال تقریباً به طور کامل قطع شده. عدم وجود کلاترال کافی چه آنتروگرید و چه رتروگرید، علت نکروز وسیع و در نهایت پارگی سپتوم بین بطنی هست. چند روز بعد از شروع سلسله حوادث نوار قلب جدید بیمار رو ملاحظه می‌فرمایید. ریتم سینوسی با ریت حدود 90 بیت پر مینت هست. QRS و ST تغییرات خاصی نداشتند، اما موج T تغییر قابل توجهی رو نشون میده. در شرایط ایسکمیک معمولاً موج T پهن، متقارن و برود بیس دیده میشه، همراه با افزایش QT و QT دیسپرشن. این تغییرات حاصل مکانیسم های زیر هستند: کاهش اکسیژن و ATP، اختلال عملکرد پمپ های یونی، تجمع سدیم، پتاسیم و کلسیم، اسیدوز و تورم سلولی. در نتیجه ریپولاریزاسیون
کند و ناهمگون میشه و موج تی به شکل هایپر اکیوت یعنی موج تی بلند، گرد و برود بیس ظاهر میشه. اما در این بیمار موج تی در لیدهای تحتانی و V4 تا V6 نوکتیز، باریک و نرو بیس هست. این یافته بیشتر از اینکه به نفع ایسکمی باشه به هایپرکالمی اشاره داره. آزمایش ها نیز این تحلیل رو تایید کردند. کراتینین بالا و پتاسیمی در حدود 5.7 میلی اکویوالنت در لیتر به دلیل نارسایی حاد کلیه ناشی از همودینامیک نامناسب و شاید کنتراست نفروپاتی. تغییرات موج تی می توانند در شرایط مختلف تظاهر پیدا کنند و مسیر تشخیص و درمان بیمار رو تغییر بدن. در ایسکمی حاد موج تی پهن، متقارن، گرد و هایپر اکیوته، مانند آنچه که در ویدئوی مربوط به نوار قلب دووینتر به شما عرضه کردم. و در هایپرکالمی موج تی نوکتیز و باریک و به صورت نرو بیس مشاهده میشه. پس هرگاه در زمینه اکیوت کرونیک سیندروم به جای موج تی ایسکمیک با تی نوکتیز روبرو شدید، حتما به تغییرات یونها و عملکرد ارگانهای حیاتی مثل کلیه توجه داشته باشید. فراموش نکنید قبل از پایان به نکات کلیدی اسلاید پایانی درباره تفاوت و علت تفاوت موج تی در ایسکمی و هایپرکالمی دقت کنید. امیدوارم این ویدیو برای شما مفید بوده باشه و از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید از شما سپاسگزارم. تا دیداری دوباره، شاد و سلامت باشید.